سلام، سعید شیبانی هستم، کارشناس ارشد نرم افزار با بیش از 12 سال سابقه تدریس در دانشگاه‌های مختلف. امروز با یک ویدیو آموزشی جذاب دیگه در رابطه با سایت shadon.io در خدمت شما هستم و امیدوارم بتونم با استفاده از تجارب خودم سهم کوچکی رو در پیشرفت شما عزیزان داشته باشم. قبل از هر چیز اگه هنوز کانال ما رو دنبال نکردید لطفاً و حتما الان این کار رو انجام بدید و لایک و کامنت رو هم فراموش نکنید. خب دوستان، در رابطه با سایت shadon.io چیزی که خود این سایت داره میگه من یک سرچ انجینم برای در واقع هر چیزی در اینترنت، Internet of everything، هر چیزی در اینترنت. اما اگه بخوایم از ویکی‌پدیا سوال کنیم که شادون چی هستش، میگه که شادون یک سرچ انجین هست یا یک موتور جستجو هست که به کاربرا اجازه میده که سرورهای مختلفی رو از انواع مختلف مثل وبکم ها، روترها، سرورها و غیره رو که کانکتن به اینترنت برای ما فیلتر کنه و به نمایش بذاره. اینکه چجوری و چه اطلاعاتی رو به ما نمایش میده و این اطلاعات رو چجوری این شادون به دست میاره، اینجوریه که شادون استفاده میکنه از در واقع بنرهایی که سرویس های مختلف ارائه میدن و اون بنرها رو میگیره و متادیتا ها و اطلاعات رو ازش استخراج میکنه و میتونه بفهمه که مثلا فرض بفرمایید که روی این سرور اگر آپاچی نصب هست، مثلا این آپاچی ورژن چنده و مثلا وقتی ورژن رو فهمید میتونه بفهمه که این ورژن چه باگ هایی داره و چه ضعف هایی داره و میتونه اون باگ ها رو در نتایج جستجو به ما نشون بده. پس شادون در واقع کاری که انجام میده اینه که میاد از همین بنرهای در واقع سرویس ها استفاده میکنه برای جمع کردن اطلاعات و چیز خاص دیگه ای نداره. فقط حالا اینجا یه سری توضیحات داده که مثلا توی مقاله سال 2013 CNN Money گفته که مثلا شادون میتونه چیکار کنه، سیستمایی که متصل به اینترنت هست و نفوذپذیره رو پیدا کنه، حتی شامل مثلا چراغای راهنمای کنترل چراغای راهنمای رانندگی و از اونها حتی اسکرین شات هایی نشون بده و همینطور مثلا سال 2021 درباره این که مثلا این درباره اون دستگاهی که به صورت اینترنت اشیا وصل هستن، حالا اینترنت اشیا هرچی مثلا یه قفل هوشمند در خونه که مثلا به اینترنت وصله که اون جزء IoT حساب میشه، مثلا حتی میتونه اون رو هم در واقع جستجو کنه. پس نتیجه میگیریم shadon.io یک سایت، یه موتور جستجوییه که داره تمام در واقع دستگاه هایی که متصل هست به نوعی به اینترنت رو برای ما در واقع لیست میکنه و میتونه از این دستگاه ها یه سری اطلاعاتی رو از سرویس های اون دستگاه ها به دست بیاره و اگه احیانا در واقع از اون اطلاعات استفاده کنه و به ما بگه که این در واقع سایتی که شما داری بازدید میکنی یا IP که داری بازدید میکنی مربوط به هر چی که هست این باگا رو داره، این مشکلات رو داره و کلا برای کسایی که کار امنیت انجام میدن خیلی سرچ انجین به در بخوریه. ولی متاسفانه 10 تا ریزالت یا نتیجه رو بدون این که شما لاگین کرده باشی به صورت مهمان 10 تا ریزالت بیشتر بهت نشون نمیده، ولی اگر یه اکانت توش بسازید تا 50 تا ریزالت ها هم در روز به شما نمایش میده. این از این. خب مثلا میتونم من چیزایی که توش سرچ کنم مثلا بگم ویندوز 2008 برای من پیدا کن که کانتریش 2 نقطه مثلا IR باشه. این میاد چی کار میکنه؟ تو نتایج جستجوش هر جایی که دیده ویندوز 2008 هست، تو همون بنرها و تو همون اطلاعات وب سرویس ها، هر جایی که میبینی که در واقع اون کلمه ویندوز 2008 هست و توی کشورش میبینی که این IP متعلق به کشور ایران هست، میاد الان برای من
لیست میکنه. فقط متاسفانه فکر کنم اینترنت یک کمی سرعتش پایین هست. آره خب همینطور که میبینید اومد برای من شروع کرد ویندوزهای سروری که میبینید پرچم ایران رو هم اینجا نمایش میده. ویندوزهای سروری که توی عباراتش ویندوز سرور 2008 وجود داره، اینا رو اومد برای من پیدا کرد و اینا رو خیلی راحت شما میتونی، حتی بعضیاش میبینید اسکرین شات هم داره، یعنی خیلی راحت میتونید به این ریموت دسکتاپ بزنید و مثلا همینو من اگه باز کنم، ببینید وقتی باز میکنم این نتیجه رو به من میگه این آی پی خب مثلا از کشور ایرانه، از شهر شیرازه و سازمان حالا هرچی از ISP فلان داره استفاده میکنه و پورتایی که مثلا روش این سیستم در واقع اپریشن سیستمش یا در واقع ویندوز سرور 2008 R2 هست و اوپن پورت ها یا پورت هایی که باز هست، چه پورت هایی هست، سرویس هایی که روش این پورت ها هست، مثلا پورت 80ش، پورت 544ش و رو پورت 3389 هم که ریموت دسکتاپ پروتکلش ران هست و یه سری توضیحات درباره SSL سرتیفیکیشنش و بقیه ماجراها. حالا این میاد چیکار میکنه؟ از یه دونه از این اطلاعات یا از چند تاش به این نتیجه میرسه که این در واقع سرور روی در واقع این باگ CVE 2018 188 روی این باگ در واقع نفوذ پذیره و میتونه در واقع این باگ توی این سرور وجود داشته باشه. البته همه اطلاعاتی که اینجا میده الزاما اطلاعات درستی نیست، ولی معمولا اطلاعات درستیه و روی نقشه هم اینجا برای من پس زمینه شیراز رو کشیده که در واقع کجای نقشه وجود داره. پس میتونیم مثلا بگیم که برای من اون چیزایی رو بیار که مثلا has اسکرین شات داره و در واقع کامرا داره، has اسکرین شاتش باید مثلا فکر کنم 2 نقطه true باشه. آره ببینید مثلا من به این راحتی میتونم چیکار کنم؟ یه سری دوربینای مدار بسته‌ای که توی شادون ازشون اسکرین شات وجود داره رو پیدا کنم. خب همین چند تا مثال ساده‌ای که من زدم کاملا میشه متوجه شد که چقدر برای کسایی که امنیت کار میکنن این shadon.io چیز به درد بخوریه. خب فقط چیزی که هست اینه که این فیلترهایی که این بغل سمت چپ هست میتونه کمک کننده باشه برای اینکه من مثلا دیگه نه اینجا می‌نویسم کانتری مثلا 2 نقطه IR، میتونم از همینجا مثلا کشور ایتالیا رو انتخاب کنم یا مو رو بزنم مثلا ایران رو انتخاب کنم. توی این نقشه‌ای که اینجا هستم اگه مثلا روی ایران نگه دارید مثلا میگه 3 تا از اینا مال ایران هست. میتونیم از همینجا پورتا رو انتخاب کنیم. یه فیلترهاییه که اینجا برای کمک به ما گذاشته. مثلا میگیم اونایی که ویندوز سرور 2012 هستن مثلا انتخاب کن. مثلا من اگه بیام اینجا مو رو بزنم و ایران رو انتخاب کنم، ببینید IR سرچ کنم IR اینجاست، فقط همون 3 مورد IR رو به من نشون میده و اینجا چیکار میکنه؟ برای من این در واقع کوئری مکمل تر میکنه و اونایی که توی ایران هستن و اسکرین شات دارن رو به من نشون میده. از یه طرف میتونید آی پی هایی که مال خودتونه توی این سرچ کنید و ببینید چه مشکلاتی وجود داره. از یه طرف هم میتونید برای جستجوی در واقع موارد خاص استفاده کنید. این آموزش رو ما به صورت یه سری خواهیم داشت. این قسمت اول آموزش هست و در قسمت‌های بعدی نکات و ترفندایی که میتونیم از این شادون استفاده کنیم رو حتما بررسی میکنیم. یه اکستنشن هم این شادون داره. اکستنشنش رو از حالا برای کروم یا برای در واقع موزیلا هر کدوم که صلاح میدونید بگیرید. این پایین که میاین
اینجا فایرفاکس و کرومش هست، اکستنشنش هم چیز به درد بخوریه. اینجا میاد مثلا من این چند تا سایت رو باز کردم، وقتی با اکستنشنش میام اینا رو باز میکنی یه سری اطلاعات به درد بخوری بدون این که از اون در واقع تعداد محدود جستجوهای شما کم کنه، یه سری اطلاعاتی که این سایت مثلا چه پورتایی روش بازه، آی پیش چیه، هاست نیماش چیه، یا مثلا این سایت مثلا به من میگه که این مشکلات رو داره، این باگا رو داره، آی پیش چیه، مثلا پورتاش چیه، یا این سایت که خیلی باگای بیشتری روش وجود داره و هاست نیماش چیه، آی پیش چیه و پورتای بازی که روش وجود داره، که اگه خواسته باشید به در واقع دیتیلز بیشتری اینو ببینید اینجا روی ویو آی پی دیتیلز میزنید و اون میره داخل خود سایت shadon.io و اونجا با یه دیتیلز و جزئیات بیشتری این رو به شما نشون میده. خب میبینید که مثلا میاد میگه که این مال ایرانه، تو شیرازه، از این سازمان هستش و آی اس پیش از این سازمان داره استفاده میکنه، پورتایی که روش باز هست و باگایی که وجود داره احیانا که دسته‌بندی هم کرده، اونایی که قرمزن باگای خطرناکی هستن و بقیه در واقع اطلاعاتی که درباره پورت‌های این وجود داره. میگم شادون محدود به همین جستجوها نیست، ترفندایی داره، میتونیم از اون ترفندا برای پیدا کردن نتایج خیلی جذابی استفاده کنیم که اونو تو آموزش‌های بعد در واقع تو سری قسمت‌های بعدی حتما با هم بررسی میکنیم. مثلا یه موردی هم که من بهتون بگم، مثلا فرض بفرمایید که این که من میگم میاد میره بنرها رو برمیداره، هدرها رو برمیداره، مثلا اگه من باز کرل مثلا بگم head https مثلا ita.com رو برای من بیار، ببینید اینجا مثلا یه نمونه از چیزایی که میتونیم باهاش یه سری اطلاعات از سرورها در بیاریم همین درخواست HTTPه که من فرستادم و با این در واقع منهای آی گفتم که گفتم که بیا برو سایت ita.com و یه هدری ازش برای من بیار، یه هدی ازش برای من بیار، که تو همین در واقع درخواستی که من دادم به من یه سری اطلاعات در جواب برگردون که توی اون من فهمیدم مثلا ایتا داره از انجینیکس استفاده میکنه، خب، یا مثلا با PHP نسخه 8 مثلا فلان نوشته شده، خب ita.com. پس من میتونم برم توی اینترنت سرچ کنم و ببینم که مثلا این PHP نسخه 8.1 چه باگایی داره، چه مشکلاتی داره و بیام اون در واقع از اون باگا استفاده کنم برای نفوذ به حالا سرور. میگم این مطالبی که من میگم دوستان همه آموزشی، خدای نکرده اصلا من نمیام اینجا چیزی بگم که شما در واقع برید و یک سایت رو مورد هدف قرار بدید. اینا فقط مثال های تستی رندوم، من یه چیزی میگم، خیلی به اینا توجه نکنید. ولی میخواستم بهتون نشون بدم که کاری که شادون میکنه یه چیزی در مقیاس کوچیکش اینه، یعنی ما با استفاده از همین کوئری فقط فهمیدیم که مثلا این در واقع داره از انجینیکس استفاده میکنه و با PHP 8.1/28 نوشته شده و میتونستیم مثلا با nmap یه در واقع جستجوی دقیق تری بکنیم، پورتای بازش رو پیدا کنیم. پس ما خیلی از اطلاعاتی که اینجا تو شادون هست و شاید بتونیم خودمون راحت توی در واقع دنیای واقعی هم اینا رو به دست بیاریم. ولی چیزی که توی شادون وجود داره اینه که شادون برای ما خیلی جستجو رو راحت میکنه. یعنی من با نوشتن یک کوئری ساده که تمام مثلا کامراهای مثلا فلان مدل رو بردار بیار، یا دستگاه‌های فلان مدل، یا دستگاه‌های اندرویدی که مثلا متصل هست، یا مثلا اونایی که چه میدونم سرورهای FTP رو برای من بیار که مثلا اتنتیکیشن نداره، اعراز هویت نداره و خیلی چیزای دیگه. پس میتونیم از این shadon.io استفاده های زیادی بکنیم تو بحث امنیت، ولی چون نمیخوام که
اون جلسه اول خیلی گیج بشیم تا همینجا کافیه، ولی جلسات بعدی رو حتما پیگیری کنید. لایک و کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید و منتظر قسمت‌های بعدی این شادون هم باشید. تا آموزش بعد، خدا نگهدار.